90% افراد این اشتباه میکنن چون اون فوت کوزه‌گری رو بلد نیستن. این ویدیو خیلی مهمه به دو دلیل: چون باعث میشه به شدت جلوی ضرر کردنتون گرفته بشه و بیشتر بتونین سود کنین. دوم اینکه یه ارز به شدت انفجاری و پرسودو میخوام بهتون معرفی کنم که از 3 جهت اهمیت ویژه‌ای داره و کلا چیزایی که میخوام الان در موردش تو این ویدیو صحبت کنم به این شکل کسی تا حالا در موردش صحبت نکرده و یا خیلی کم بهش اشاره شده. یه فوت کوزه‌گری داریم تو بازار کریپتو، خب که تا حد زیادی بهت کمک میکنه که چی بخری، کی بخری، کی بفروشی، الکی. حالا میگی نه، اوکی، سند مدرک بهت ثابت میکنم. خوبه؟ اصلا چه کاری اگه به دردت نخورد همین پایین تو قسمت کامنت بیا بگو آقا چرت گفتی. چرت و پرت چرا میگی؟ به اضافه اینکه یه راز مهم و آخر این ویدیو بهت میگم و قیمت XRP تا کجا میتونه رشد کنه. تا آخرش باش تا ببینیم چی. اوکی گایز، بریم سراغ این فوت کوزه‌گریه. میخوام ببینیم این ارز فایده داره بخریم یا نه، چقدر میتونه رشد کنه، اصلا چرا میتونه این همه سود بده. در ادامه به این جوابا میرسی. آره، قبل از هر چیز باید بدونی که این ارز چیه، این ارزی که میخوایم روش سرمایه گذاری کنیم چیه اصلا. اوکی، میریم تو سایت کوین مارکت کپ. خب تا اینجاش همه بلدیم. این بالا اسم ارز مورد نظرمون رو سرچ میکنیم، گراس. این قسمت سرکیولیتینگ سپلای بررسی میکنیم، یعنی 243 میلیون توکن گراس تا الان وارد بازار شده. اوکی، یعنی عرضه شده. خب تعداد کلش چقدره؟ 1 میلیارد. این یعنی این ارز تورم داره دیگه، در طول زمان تعداد بیشتری از این ارز وارد بازار میشه. مثل وقتی که پول چاپ میکنن دیگه، هرچی پول بیشتری چاپ بکنن ارزش اون پول کمتر میشه دیگه، یعنی تورم پذیره. اما فعلا تعداد توکنای گراس زیاد نیست. اوکیه، تعداد کل توکناش هم خیلی زیاد نیست. 1 میلیارد خیلی زیاد حساب نمیشه. و حالا اینکه چیزی نیست. در مقایسه با XRP که الان ترند شده 57 میلیارد سکه داره XRP. خب خیلی زیاده. در کل واقعا هرچی تعداد توکن یا سکه‌ای ارزی کمتر باشه بیشتر پتانسیل رشد داره. البته فقط همین یه موضوع نیست که تعیین کننده اینه که چقدر ارز پتانسیل رشد داره، که بقیه‌اش هم در ادامه بهتون میگم چیاست. از ترکیب تمام این موارد با هم میشه نتیجه خیلی بهتری گرفت. حالا خیلی از این ارزها هستن برای اینکه خب در واقع تعداد توکن یا سکه‌هاشون رو کمتر بکنن میان توکن سوزی میکنن. مثلا مثل توکن شیبا اومد کلی از شیبا ها رو سوزوند، اصطلاح همش میگن سوزوندن. برای همین خب ارز کمتر شد و این قضیه میتونه در بلند مدت باعث افزایش قیمت این توکن بشه، چون تورم منفی ایجاد میکنه دیگه و این خیلی مثبته. خیلی. پس ارز گراس از نظر ارزه فعلا خیلی خوبه، تعدادش کمه. درسته تورم داره، اما قرار نیست که اون 750 میلیون گراسی که مونده رو یه دفعه بده تو بازار، که در بلند مدت کم کم میده تو بازار. همینم باعث میشه خیلی تورم نداشته باشه. خب حالا اگه یه ارز بسیار کاربردی و مهمی مثلا آیوز اینو بخوایم بررسی کنیم میبینیم که اصلا تورم نداره. چرا؟ چون تمام آیوزهای موجود رو کلا به بازار عرضه کردن. پس این امتیاز خیلی مهمیه که هرچی تورم ارز کمتر باشه امکان رشد اون ارز میتونه بیشتر باشه. بچه این یکی از چند مورد مهمی که باید بهش توجه کنید. حالا میگم بقیه‌اش هم بهتون، ولی اینجوری نیست که بگی آخ جون این دیگه تورم نداره، این میترکونه بریم همینو به بابا آقا چه خبرته. اینجوری نیست که وایسا. مثلا BNB به شدت میتونه آینده خوبی داشته باشه. خب به شدت میتونه رشد کنه. چرا؟ اولا تعداد BNB هایی که تو بازار خیلی کمه به نسبت بقیه ارزها. بعد اینکه BNB کاملا عرضه شده به بازار. خب البته فعلا چون مکس ساپلای نداره، ممکنه حالا بعد اینا راست کنن که آره بخوان یه تعدادی توکنم بزنن تو بازار، یعنی ممکنه در آینده اضافه بشه. حالا فعلا که چنین قصدی نداره. خیالمون راحته که تورم نداره. نه تنها تورم نداره بلکه تورم منفی هم داشته. خب این خیلی خوبه، یعنی تعدادی از BNB ها رو سوزوندن، از بازار حذف کردن. همه میدونین دیگه، عرضه کم، تقاضا زیاد، مساوی چی؟ افزایش قیمت. نگاه کنید، سایت میتونه کمک بکنه که تورم ارزهای مختلف رو بررسی کنیم. این مثلا BNB که تورم منفی داشته، عالیه، توکن سوزی کرده و این داستانا. خب حالا این چه کمکی میکنه به ما؟ به ما چه ربطی داره؟ این همون فوت کوزه‌گری اینجاست. برمیگردیم سراغ گراس. میخوام ببینیم که قیمت گراس با این تعداد توکنی که در گردش داره یا عرضه شده چقدر میتونه رشد کنه. راهش چیه؟ میریم رو این قسمت کریپتوکارنسیز هیستوریکال اسنپ شات. این البته این اسنپ اون اسنپی نیست که باش تاکسی میگیرن، این اسنپ شاته. خوشمزه. این صفحه میاد. خب بعد تاریخ قله نزدیکترین بولران رو اینجا وارد کنیم. خب میریم تو تریدینگ ویو، بهتره که از چارت توتال 2 استفاده کنیم. قله قبلی حدوداً نوامبر سال 2021 بوده دیگه. برمیگردیم تو اسنپ شات، میریم پایین 2021. اینجا حالا اوج بازار بوده دیگه در این تاریخ.
اینجا مثلا بیت کوین $63000، اتریوم، بقیه ارزها حالا همه بالا بوده. حالا ما باید دنبال ارزی باشیم که تو این ستون یعنی سرکیولیتینگ سپلایش نزدیک باشه به سرکیولیتینگ سپلای ارزی که ما داریم بررسیش میکنیم یعنی گراس. خب 243 میلیون بود دیگه، درسته؟ حدوداً لازم نیست حالا حتما دقیق همین 243 میلیون باشه، نزدیکترین عدد به 243 میلیون رو پیدا میکنیم. خب میگردیم سولانا نزدیکه، یکم بیشتر حالا، و اوکس هم یکم کمتر خوبه و نه دیگه و نداره، کافیه. خب تعداد سولانا چقدر؟ 300 میلیون بوده. تعداد اوکس یا اولانچ هم آقا اجازه بنال، مگه آواکس نیست؟ چرا میگین اوکس؟ بتمک سرجت با این سوال پرسیدنه. چه فرق میکنه حالا اوکس یا آواکس؟ فرقی میکنه اصلا هرچی، مگه تلفظ تأثیری داره رو سود گرفتن تو از بازار؟ اصل مطلب رو دریاب آقا جان. من دارم ماها نشونت میدم، تو نوک انگشت منو میبینی؟ مگه میشه؟ مگه داریم؟ ای بابا، اگه خیلی برات مهمه تو گوگل ترنسلیت سرچ کن ببین تلفظ درستش چیه. همین راحتی. اوکی، داشتم میگفتم اولانچ هم اون زمان خیلی تعداد توکناش نزدیک تعداد توکنای الان گراس بود. خب اولانچ با این تعداد توکنی که داشته قیمتش حدوداً $87 بوده. اوکی، سولانا هم تقریبا با همین تعداد $250 بوده. خب این یعنی گراس هم میتونه به این قیمت ها نزدیک بشه تو سقف بولران. البته باید تورم گراس هم در نظر بگیریم دیگه، نه همونجوری که نمیشه که خب تا پایان این بول سایکل خیلی تعدادش بیشتر نمیشه. حالا از این بابت خیلی جای نگران نیست، اما خب ما حدودی داریم میگیم دیگه، حدودی در نظر گرفتیم چون تورم خیلی بالایی که نداره. البته فعلا مگه اینکه حالا آقایون راست کنن یه دفعه حالا عرضه سنگین داشته باشه این ارز، آره اون موقع مثلا داستانی خورده فرق میکنه. ولی خب با توجه به وایت پیپری که این ارز داره احتمالش خیلی کمه. خب اگه تورم هم در نظر بگیریم پس میتونه به قیمتی بین 87 تا $250 برسه. تا اینجا پتانسیل رشد این ارز رو متوجه شدیم. این حالت بر وقتیه که با این تعداد سکه بخواد به قله این سایکل برسه. خب حالا آقا عمو وایسا، اینم در نظر داشته باش کل راسی که قراره عرضه بشه 1 میلیارده، قیمتی بین $87 تا $250 به شرطیه که تعداد توکنای گراس همین 243 میلیون حالا نهایتا تا 300 میلیون باشه. این نکته مهمیه حاجی، سر جدت بهش توجه کن. تو سایت توکنومست میتونی که ببینی مثلا قراره چقدر از این توکن عرضه بشه تو بازار که حساب بکنی تورم این ارز چقدره و اون موقع پتانسیل رشد این ارز دستت میاد. خب حالا همین الان یعنی در کوتاه مدت چقدر پتانسیل رشد داره؟ خب میزنیم روی این قسمت کوین مارکت کپ، برمیگردیم صفحه اصلی به تاریخ همین امروز تو ستون سرکیولیتینگ سپلای، دوباره اینجا میگردیم دنبال حدوداً همون 243 میلیون دیگه، یعنی ارزی که تعداد توکناش یا سکه‌هاش اندازه توکن گراس باشه. خب ریدیوم مثلا یا هلیوم یا نزدیکم بهش، پس کوتاه مدت پتانسیل رشدش چیزی بین 5 تا $8. برمیگردیم صفحه اصلی گراس، این بالا میبینیم که 40,000 نفر این ارز رو زیر نظر دارن. خب 40,000 نفر برای ارزی که حدوداً یه ماه اومده تو بازار خیلی امتیاز خوبی حساب میشه. گایز یه چیزی بهتون بگم، کامیونیتی خیلی مهمه لامصب، یعنی هر چی ارز جامعه بزرگتری داشته باشه امتیاز بیشتری کسب میکنه. مثلا شیوا اون زمان که اومد تو بازار فقط به خاطر کامیونیتی و تبلیغاتی که داشت تونست انقدر وحشتناک سود بده. حالا جالب اینجاست که اکثر این میم کوینا که میان تو بازار و این همه سود میدن هیچ کاربردی ندارن، نه وایت پیپر درست حسابی دارن، نه یه سایت درست حسابی دارن، نه ارزش خاصی خلق میکنن تو بازار. چی آقا، نگرد گشتم نبود، نگرد که نیست. خب باشه، میریم حالا ببینیم که این گراس چقدر فالوور داره اصلا. میریم تو قسمت دیسکورد و ایکس یا همون توییتر سابق 525 کی فالوور داره، خیلی عالیه. برای یه ارزی که تازه وارد بازار شده امتیاز خیلی خوبیه. و از اون طرف هم خب بازدیدا و پستاشو اینا رو می‌بینیم، 1 میلیون ویو، مثلا 3000 تا کامنت، دوباره 93 کی ویو، 276 کی، 586 کی، خیلی عالیه. پس کامیونیتی فعال و خوبی هم داره. این هم پس امتیاز مثبت نسبت به خیلی از ارزهای قدیمی بازار، حتی فعال‌تر هم بوده، یعنی بهتر عمل کرده. این قضیه خودتون دستتون میاد دیگه، باید مقایسه کنید کامیونیتی‌های مختلف و نسبت به حال تاریخی که اومدن تو بازار این کم کم دستتون میاد که چه کامیونیتی فعال، خوبه، اکتیوه و چه کامیونیتی ضعیفه. باز دیسکوردشون هم همینطور، اونم خیلی عالیه. مورد بعدی که باید بهش توجه کنیم وایت پیپره. ارز درست حسابی بعد وایت پیپر و رودمپ درست حسابی داشته باشه. حالا اگه خواستین در مورد وایت پیپر و رودمپ هم یه ویدیو فوت کوزه‌گری براتون بسازم تو قسمت کامنت بگین، اگه دیدم زیاد بود ردیفش می‌کنیم. معمولا تو وایت پیپر به صورت کامل در مورد هر ارزی حالا یه شفاف سازیایی میکنه. البته خیلی از ارزها وایت پیپر درست حسابی ندارن، برای همین میگم باید تشخیص بدین که این حالا در واقع فلان ارز مثلا وایت پیپر درست حسابی داره یا نه.
شعر مثلا یا همچین چیزی. آقا سانسور نکنید نمیشه. اوکی میگه نمیشه بچه‌ها دیگه شرمنده. میگه احتمالاً بابا یوتیوب بهش برمیخوره. آره حالا ارز گراس نظرم وایت پیپر خوبی داره و ارز خیلی کاربردی حساب میشه توی دنیای بلاک چین. با روش‌های خلاقانه‌ای که پیاده کرده میتونه به شدت رشد کنه. بچه‌ها اینو در نظر داشته باشید. حالا بخوام خلاصه بگم یه پلتفرم غیر متمرکزه که میاد از پهنای باند اینترنتتون استفاده میکنه و از این طریق به شما حالا پاداش میده دیگه. در واقع به راحتی میشه این ارزو ماین کرد. حالا کسب درآمد داشت ازش. حرکت جالبی البته در قالب یه ایردراپ این حرکتش. خیلی خلاقانه و هوشمندانه بوده برای اینکه کامیونیتیشو پر مخاطب کنه. در کل کاربرد این ارز به شدت ارزشمنده. بچه‌ها چرا یه کار جالبی که میکنه اینه که داده‌های عمومی اینترنت رو جمع آوری میکنه، بعد برای آموزش مدل‌های هوش مصنوعی که الان این روزا خیلی زیاد شده و روز به روز میدونید دیگه داره کاربرد هوش مصنوعی بیشتر میشه. آره یعنی خوراک فراهم میکنه برای آموزش هوش مصنوعی. آقا اجازه چقدر میشه به این پروژه اعتماد کرد؟ آفرین سوال خوبی بود. بچه‌ها تو این بازار این حقیقت رو دریابید دیگه. برای بار هزارم ما با احتمالات سر و کار داریم. یعنی هیچ چیز تو این بازار 100% نیست. حالا هر کی بیاد بگه قطعاً حتما 100% اینطور میشه یا اونطور میشه، نه اصلا بهش اعتماد نکنید. چنین چیزی نیست. این پروژه نه مال بابامه، نه سود و منفعتی برای من داره، نه اسپانسر منه، هیچ. ما فقط داریم میگیم چه جوری میشه ارزایی که احتمال رشدشون بیشتره رو پیدا کنیم، همین، و بتونیم سود بیشتری از بازار کسب کنیم. یعنی کجا میتونه این ارز اوکی باشه برای اینکه ازش خارج بشیم. بس دیگه حالا بیشتر هم بخواد بره آقا طمع نکن، بسه اوکی. ولی خب در مورد این پروژه بخوام بگم حالا یه امتیاز مثبت دیگه‌ای که داره اینه که غیر متمرکزه. همونطور که میدونید کلا دنیا داره میره به سمت این غیر متمرکز شدنه، چون امنیت بیشتری داره دیگه، همه چیز شفافه، مشخصه. اصلا این غیر متمرکز بودن گراس باعث میشه که هیچ کسی به اطلاعات شما دسترسی نداشته باشه. یکی از دلایل ارزشمند بودن بلاک چین همینه دیگه. حالا بخوام ساده و خلاصه بگم، غیر متمرکز بودن یعنی اون دیتا یا حالا اطلاعات توی شبکه کامپیوتری توزیع شده که خیلی امنه، به صورت تقریبا حالا غیر قابل هک و غیر قابل دستکاری ذخیره میشه. یعنی هیچ نهادی مثلا مثل بانک یا مثل شرکت‌های بزرگ یا دولت‌های مختلف کلاً هیچ کسی نمیتونه بهش دسترسی داشته باشه. چه عالی چه عالی. این یعنی امنیت شبکه. آره خلاصه در کل اینم امتیاز خیلی مثبتی حساب میشه که یه ارز غیر متمرکز باشه. آقا اجازه ما هیچی نفهمیدیم. ولش کن آقا، تو اصلا مغزت فشار نیار، گیر پاش میکنه. در همین حد بدون که چیز خوبیه تموم. عرضم به حضورتون که ارز گراس میشه تو دسته دیسنترالایز فیزیکال اینفراستراکچر دسته بندیش. چی میگه آقا ولش کن، گفتم که به مغز خودت فشار نیار، همون غیر متمرکز هستن. خوبه؟ آره. یا اصلا به عبارت دیگه تو دست ارزهای خفنی مثلا فایل کوین که دور خودش ترکوند حسابی، یا هلیوم که همون اینترنت اشیا و اینجور داستانا بود، یا ارز بسیار پرقدرت رندر، آره تو این دسته میشه حاجی دسته بندیش کرد. پس فکر کنم الان دیگه متوجه شدیم چی میگم. خب خدا رو شکر. اوکی بس دیگه، بس قره بازی برمیگردیم. اینجا مورد بعدی که باید بهش توجه کنیم سایت شما. بچه‌ها ببینید این سایت پروژه ها رو چک کنید. معمولا به هر حالی تا یه حدی دستتون میاد که این پروژه چقدر خفنه، حالا توضیحاتی که نوشته یا هر چی. اینجا خب البته این طراحی سایتش هم خیلی خلاقانه بود به نظرم. سایتش هم تقریبا اوکیه. خب حالا یه خوبی دیگه که کلا این پروژه داره اینه که نرم افزارش توسط اپستریم تایید شده. اپستریم هم خب یه سایت معتبره که حالا در واقع میاد میزان شفافیت و اعتبار نرم افزارهای مختلف رو بررسی و تایید میکنه که خب این گواهینامه خودش خیلی ارزشمنده. ها چیه تو هم داری و همون که من فکر میکنی بابا این سرتیفیکیشن هایی که هر مادر ننه قمری میتونه بگیره. این تو میگی از اون تو میگی یعنی ساجی نه اتفاقا که خیلی هم سختیه. آره پشت این پروژه هم کمپانی وینسلبه. خب این هم سایت هستیشونه. در کل کمپانی درست حسابی به نظر میاد باشه، تایید شده و اینا هست، اما خب کافی نیست دیگه. همه میدونیم دیگه مثلا لونام که تو سایکل قبلی نابود شد، اونم خیلی کمپانی خفنی پشتش بود و همه چی درجه یک و عالی. میخوام بگم که آقا نه اینجوری ها نیست که بگیم حالا یه کمپانی خفنی پشتشه پس این ارز میتونه بهتره کنه، نه اینجوری هم نیست. ولی خب امتیاز خوبی حساب میشه اگر که یه کمپانی درست حسابی تایید شده باشه اون پشت. یا مثلا hobe.com سال 2007 که بازار مسکن مثلا ترکید، اینا هست. این چیزا رو باید در نظر بگیرید. در کل اگه اومدی تو بازار فعالیت کنی باید مدیریت ریسک و سرمایه رو بلد باشی، روانشناسی بازار رو بلد باشی، تقریبا حالا تا یه حدودی حداقل تکنیکال رو بلد باشی، بعد بخوای اقدام بکنی برای اینکه تو بازار خرید و فروش بکنی. باشه لا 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 مثلا من دارم اینم یاد بگیرم. تموم شد. خیلی تاثیرگذار بود.
خیلی تاثیرگذار بود. خدا وکیلی 100 تومن میده. باشه حله، برمیگردیم باز همین صفحه. اینجا قراردادش رو کپی میکنیم، میریم تو سول اسکن، آدرس رو اینجا پیست میکنیم و میبینیم که ای شیطون گفته بودی 337,000 تا هم اینجا هولدر داره. عالیه. خب و میبینیم که آره اینجا هم باز خب این 337,000 کی هولدر هم که داریم. خب پس این یعنی چی؟ این خودش نشون میده که اوکی این استقبال زیادی هم ازش شده. عالیه. اوکی پس اوکی. و اینکه خب بر اساس داده های بازار از نظر مقیاس پذیری و سرعت چطور؟ حالا بریم تو این بحث این قضیه رو در نظر بگیریم. اوکی استقبال رو فهمیدیم، سرعت و مقیاس پذیری چطوره؟ اینو بگو. آقا یه چیزی بگم اول در مورد فکر کن در مورد مقیاس پذیری چیزی بگم، این خیلی مهمه. هرچی مقیاس پذیری یه ارز بیشتر باشه آقا سرعت تراکنش‌های اون ارز هم خب بیشتر میشه و این به شدت اهمیت داره. چرا؟ چون این کمپانی‌های بزرگ، اون دیولپرها اینا دنبال ارزایی ان که سرعت بالایی داشته باشه که بتونه مثلا تو کمترین زمان بیشترین تراکنش رو انجام بده. آره اینجوریه. حالا در راستای همین گراس حرکت هوشمندانه و خلاقانه دیگه هم زده. ما به همه گفتیم زدیم، شما هم بو زده. اونم اینه که داره این بخش رو شبکه‌اش توسعه میده که یه راه حل رول‌آپ سفارشی که حجم بالایی از تراکنش‌ها رو میتونه مدیریت کنه رو شبکه‌اش پیاده کنه بدون اینکه شبکه سولانا زرتش قمصور بشه و خار مادرش بخونه باشه. اینه که آره بخواد فشاری بیاد به این شبکه خودشون قضیه رو هندل میکنه. جا داره اینجا بهتون بگم که اگه نمیدونید این حرکت خوبیه، چون تقریبا اولین پروژه‌ای که داره همچین کاری میکنه، چون همونجور که میدونید شبکه سولانا قطعی زیاد داشت. خب به خاطر همین افزایش تراکنش‌ها رو این شبکه این یهو داستان میشد، قطع میشد شبکه‌شو فلان اینا. کاری نداریم آقا. در کل شبکه سولانا هم سرعت بالایی داره، هم کارمزدش ارزونه، در نتیجه بیشتره. پروژه ها کوچ کردن اومدن تو چی؟ تو که نه، رو شبکه سولانا اومدن رو شبکه سولانا. خب پس از اونجایی که سولانا خیلی بهتر کونه، پروژه هایی هم که بر بستری ساخته میشن خیلی بهتر کون میشن. در صورتی که خب خود سولانا هم رشد بکنه اینا هم حسابی رشد میکنن. خب آقا مورد بعدی که باید بهش توجه کنین آپدیت ها و خبرهای مهمیه که برای ارز حالا منتشر میشه، همون فاندامنتال خودمون. خب اینجا بریم تو قسمت پروداکت، بعد ایونتس کلندر اینجا. خب اینجا میتونید متوجه بشید چه ارزایی آپدیت یا حالا برنامه‌های جدیدی در راه دارن. خب خیلی از این ایونت ها باعث افزایش قیمت ارزهای مورد نظرمون میشه، مخصوصا اگه ایونت مهمی باشه. مثلا اینجا کاردامون 31 دسامبر یه رویداد مهم داره که میتونه تاثیر زیادی رو قیمتش و در مورد آیندهش و اینا میتونه خیلی تاثیر خوبی داشته باشه. و خب میبینید 570 تا لایک هم گرفته. خب برای یه ایونت خیلیه، اوکیه 570 لایک. یا اینجا مثلا وراسیتی کلی ایونت داره، اینا میتونه مثلا تاثیر زیادی رو آیندهش داشته باشه. اینم بگم قسمتی که مشاهده میکنید صرافی‌های زیادی گراس رو لیست کردن تا یه حدی میتونه اعتبار بده به این ارز که خب مثلا حالا ارزیه که اعتبار داره که لیست شده این ور اون ور. ولی دو تا صرافی اصل کاری داریم، بایننس و کوین بیس. اینا یه خورده سختگیرترن نسبت به بقیه صرافی‌ها. به خاطر همین خیلی مهمه که تو این دو تا صرافی مخصوصا حالا رابین هود هم به این لیست بخوایم اضافه کنیم 3 تا. این اگر تو این 3 تا لیست بشه خب خیلی اعتبارش و اینا بیشتر میشه. معمولا تو بایننس لیست میشه، هر ارزی تو بایننس لیست میشه قیمتش افزایش پیدا میکنه، ولی خب بعدش سریع میفروشن و اینا میاد پایین. اما در کل امتیاز مهمیه که توی این صرافی‌های معروف لیست بشه. خب پس تا اینجا فهمیدیم که این ارز ویژگی خیلی خوبی داره، امتیاز خیلی خوبی کسب کرد با توجه به چیزایی که چک کردیم و اینا. حالا چجوری ازش کسب درآمد کنیم، یا همون ایردراپش یا همون ماین کردنش و اینا چجوریه؟ اوکی، برای کسب درآمد از گراس تو قسمت توضیحات رو نگاه کنین. آره همین الان برو نگاه کن ببین، اینجا یه لینک برات گذاشتم، میتونی بزنی روش یا میتونی کپیش کنی بری توی براوزری جایی پیستش بکنی. با همین لینکی که برات پایین گذاشتم تو دیسکریپشن، همون اول کار که ثبت نام بکنی یه مقدار خودش امتیازم بهت میده و خودتون هم میتونین با لینک رفرال خودتون اون پورسانت هم دریافت بکنید. خب اینم خیلی ویژگی جذابیه که براش گذاشته، اون پورسانتی هم که دریافت میشه کرد ازش، اینم جالبه. خب وقتی بزنید رو لینک این صفحه باز میشه، یه ایمیل میدی، یوزرنیمی میزنی و پسورد و اینجور داستانا که خودتون میدونید همه. این دوتا تیک هم فعال میکنی، I'm not robot هم میزنی، تصویری که گفته رو میزنید انتخاب میکنید و این تیکش اوکی میشه.
رجیستر رو بزن. اگه آیکون رجیستر خاکستری بود یه بار دیگه صفحه رو رفرش کن، یا ممکن از VPN چیزی باشه VPN تو قطع عوض کن، یا VPN تو عوض بکن IP شو یه کشور دیگه انتخاب کن، اوکی میشه. بعد میری تو ایمیلت یه جیمیل برات میاد از طرف گراس فاندیشن، میزنی روش کانفرم یور جیمیل رو میزنی. البته خب این ایردراپ دومشه، این فاز دومشه، فاز اولش تموم شده و بهتره که اپلیکیشن یا حالا همون نرم افزارش رو دانلود کنی، نرم افزار دسکتاپش رو، و رو خود کامپیوتر نصبش بکنی، چون که تقریبا 2 برابر سرعت ماینش. در واقع اگه دنبال امتیاز بیشتری بهتره که نرم افزارش رو دانلود کنی. خب نرم افزارش هم نرم افزار امنیه، اوکی. برای نصب نرم افزارش بعد یه سری از آنتی ویروس ها نمیذارن نصب بشه. بهتره آنتی ویروس رو تو خیلی فعال بکنی. ویروس نیست، اما بعضی از آنتی ویروس ها اجازه نمیدن نصب بشه. این قسمت بعد کانکتد بزنه و بعد VPN تون خاموش باشه، چون اگه VPN روشن باشه از پهنای باند نمیتونه استفاده بکنه دیگه. بعضی از VPN ها چرا، بعضی از VPN ها میشه. به غیر از خود نرم افزاری که نصب میشه، از اکستنشن کروم هم میتونید استفاده کنید. بعد از اینکه این اکستنشن رو به کرومتون اضافه کردین، اینجا دوباره همون یوزرنیم پسورد که باش ثبت نام کردین رو وارد میکنید و اوکی میزنید دیگه. اگه میخواید از طریق گوشی کسب درآمد کنید، خب چون هنوز نرم افزاری برای گوشی نداده، حالا یه حرکتی میشه زد، اونم اینه که بعد نرم افزار کیوی رو نصب کنید، یه مرورگر، اون مرورگر رو گوشیتون نصب میکنید، این شکلیه. خب کیوی راحته، وقتی نصبش کردین اون اکستنشن کروم که حالا لینکش رو باز اینم تو توضیحات میذارم که راحت باشین، یا میتونید سرچ هم بکنید توی خود گوگل، اون هم میاد، فرق نمیکنه. خب بچه‌ها اگه تازه اومدین تو بازار و کامل نمیتونید اینا رو انجام بدین و براتون سخته، بگید یه ویدیوی قدم به قدم آموزش کاملش رو براتون میذارم. اما بپردازیم به جمع‌بندی کار تا اینجا. همیشه برای انتخاب یه ارز دلیل داشته باشید. گراس یه ارز کاربردیه که بین 2 تا موضوع ترند در حال حاضر فعالیت میکنه: هوش مصنوعی و کریپتوکارنسی. تعداد توکناش کمه و پتانسیل رشد خیلی خوبی داره. کامیونیتی فعال و پرجمعیتی داره، هولدرهای زیادی داره، غیر متمرکزه. اینم خیلی مهمه که یه ارز با شرکت‌های معتبر همکاری داشته باشه. الان گراس با 2 تا شرکت معتبر مثل ایکس باکس و روکو تیوی همکاری کرده. اینم امتیاز خوبی براش حساب میشه. لینک فناوری پیشرفته‌ای داره، مقیاس پذیری بالایی داره، 2.5 میلیون نود فعال داره، یعنی 2.5 میلیون کاربر اکتیو داره. پاداش مشارکت میده، یعنی همین سیستم ایردراپ یا ماینی که بهتون گفتم. تقاضای گسترده‌ای از شرکت‌های بزرگ برای این مدل پروژه هوش مصنوعی میشه، چون خیلی خلاقانه کارش اینه که به هوش مصنوعی آموزش بده یا خوراک هوش مصنوعی تامین کنه. این خیلی جالبه. دیگه اینکه سیستم پورسانت دادنش به شدت باعث رشد کامیونیتیش میشه که این خیلی عالیه، سرعت بالایی داره، به سبک کردن شبکه سولانا کمک میکنه. فکر کنم کافیه دیگه، اینا همش واقعا دلیله. این که دلیل نباشه که چرا این پروژه مثلا خوبه. باید بگردید دنبال دلایل خوب بودن یه پروژه. خب اما مثل هر چیز دیگه تو این دنیا، گراس هم یه سری ایراداتی داره. مثلا رودمپ کاملی هنوز ندادن. البته خب تازه اومده، ولی خب انتظار میره که یه چنین پروژه‌ای از همون اول یه رودمپ درست حسابی داشته باشه. بعد افراد تیمش هم هنوز درست مشخص نیستن. خب حالا بریم سراغ درخواست شما در مورد XRP که گفته بودین XRP تا کجا میتونه رشد بکنه. اوکی بهتون میگم، ولی قبلش باید یه چند تا نکته رو بهتون بگم که خیلی مهمه. هیچکس به صورت دقیق نمیتونه جواب این سوال بده که مثلا فلان ارز تا کجا میتونه رشد بکنه. آقا باید انصاف داشته باشیم. قرار نیست چه رویا فروشی کنیم که یا یه چیزی بگیم شما هیجان زده بشین برین یه تصمیم اشتباه بگیرین که، یا مثلا به خاطر اینکه لایک و بازدید بیشتری بگیریم بیایم اینجا به شما مثلا دروغ بگیم یا حالا یه حرفی بزنیم که شما مثلا خوشت بیاد بخوای لایک کنیم ما رو. نه، صادقانه و مخلصانه بگم اولویت ما اینجا اینه که حقیقت بازار رو بگیم. آقا بیاین آدم باشیم، به خاطر منافع خودمون هر کشری نگیم. آقا ریپل قراره مثلا $200 بشه، آقا فلان ارز قراره به فلان جا برسه. آخه بابا یه خورده فکر کن، اگه قرار باشه XRP $200 بشه، 57 میلیارد ارز در گردش داره، ضرب در $200 بشه، حدودا مارکت کپ 11 تریلیون دلار، یعنی 6 برابر مارکت کپ فعلی بیت کوین. مگه چنین چیزی میشه؟ آقا نمیشه که چنین چیزی خورده منطق داشته باشه. چه منطق جذابی. اگه تازه وارد بازار شدی دریاب این نکته‌های مهم و XRP قراره استیبل کوین جدید به نام RLUSD بزنه که با دلار آمریکایی پشتیبانی میشه و خب این خیلی میتونه باعث انفجار قیمتش بشه، خیلی تاثیر داره. اون مشکل قانونی هم که با SEC داشتن دیگه تقریبا یه جوری میشه بگیم تمومه، چون گری گنسلر رئیس SEC برکنار شد و داره یه شخص جدیدی میاد جاش و خب این خیلی به نفع ریپل بود دیگه. اینم از این. چند تا از ویژگیاش هم بگیم که چرا انقدر XRP ارز خفن و مهمیه. به خاطر اینه که یه ابزار خیلی سریع و کم هزینه است برای انتقال پول بین کشورهای مختلف و پذیرش جهانی XRP. بانک‌ها و مؤسسات زیادی سراسر دنیا XRP رو قبول کردن و قراره قبول بکنن. این هم طبیعتاً فاند مثبتیه براش. نهنگای خیلی زیادی اومدن سمت XRP، اینم باز یه فاند مثبته و دارید می‌بینید دیگه قیمتش هم این روزا به شدت افزایش پیدا کرده. خب ببینیم حالا XRP چقدر میتونه رشد کنه. آره خب ببینین XRP
XRP الان اینجا مارکت کپش چقدره؟ 135 میلیارد دلار. سرکیولیتینگ سپلایش هم 57 میلیارده، یعنی تا الان 57 میلیارد XRP به بازار عرضه شده. خب XRP الان سوم بازاره، بیت کوین، اتریوم، XRP. وقتی قیمت افزایش پیدا میکنه خب مارکت کپ بزرگتر میشه دیگه. یکی از راهایی که بفهمیم XRP چقدر میتونه رشد بکنه اینه که بیایم از نظر جایگاه بررسیش کنیم. XRP خب بزرگتر از طبیعتا اتریوم و بیت کوین که نمیشه. نه نمیشه. حالا دلایلش خیلی زیاده. دلیلی که این مارکت کپ نمیتونه بزرگتر از این دوتا مارکت کپ بشه زیاده. اول اینکه XRP تورم داره، یعنی این الان میبینی اینجا سرکیولیتینگ سپلایش 57 میلیارده. این قراره اون پایینو بخون، قراره بشه 100 میلیارد. خب پس این تورم بالایی داره. البته دقت کنید XRP به طور کلی تورم بالایی نداره، چون از اون سالی که حالا وارد بازار شده خیلی آروم آروم تعداد XRP هایی توی بازار رو افزایش دادن. دارم میگم نسبت به اتریوم تورمش بالاه. در برابر اتریوم که بعد از آپگرید EIP 1159 هر دفعه تعدادی از اتریوم ها تو بازار سوخته میشه، این تورم منفی داره. یعنی هی تعداد در واقع اتریوم ها تو بازار تازه کمتر هم میشه. با این شرایط XRP چجوری میخواد مارکت کپش بزرگتر از اتریوم بشه؟ پس منطقی ترش اینه که XRP نمیتونه مارکت کپش بزرگتر از اتریوم. غیر ممکن نیست، هر احتمالی تو بازار وجود داره. اینکه حالا XRP آدم گردن کلفتی پشتشن، به هر حال یه کمپانی قدر آمریکایی اینکه بخواد یه دفعه مارکت کپش رو برسونه بالا، آره، اما ما از لحاظ منطقی داریم بررسی، اون بحثش شده است. از لحاظ منطقی احتمالش خیلی خیلی کمه که XRP بتونه مارکت کپش بزرگتر از مارکت کپ اتریوم بشه. اوکی، حالا دلایل زیاده. یکی دیگه دلایلش اینه که خب کلی پروژه روی اتریوم، کلی دیولپر داره اتریوم که هیچ کدومش XRP به این اندازه نداره. XRP به اندازه اتریوم کاربردی نیست. اصلا نمیخوام از ارزی طرفداری بکنم، اصلا معنی نداره. اونجا بازاره، با حقیقت باید روبرو بشیم. این که من اینو دوست دارم و طرفدار اینم و این چرت و پرتا نیست تو بازار. اینم میگم برای بار هزارم، آقا رو هیچ ارزی تعصب نداشته باش. به حقیقت بازار اتریوم یه ارز قدرتمنده که یه عالمه دیولپر داره، شوخی نیست. یه عالمه پروژه لانچ شده روی اتریوم. اوکی، بگذاریم حالا ویدیو طولانی نشه. آقا XRP حالا ماشین حسابمو میزنیم اینجا. برای اینکه حساب بکنیم میگیم که 473 میلیارد مارکت کپ اتریومه تقسیم بر تعداد XRP هایی که تا الان به بازار عرضه شده. یعنی XRP اگر قیمتش $8 بشه مارکت کپش تازه میرسه به مارکت کپ فعلی اتریوم. نه بابا تو توهم زدی. دقت کنید مارکت کپ فعلی اتریوم. خب درسته اگر که آلت سیزن باشه اتریوم هم قیمتش افزایش پیدا میکنه. مثلا اتریوم اگه $8000 بشه قیمتش، خب طبیعتا این مارکت کپی که اینجا دارید میبینید تقریبا 2 برابر میشه. اون موقع پتانسیل رشد XRP و بقیه ارزان بیشتر میشه که مثلا XRP هم آره راحت بتونه برسه به $8. اما موضوعی که هست این به شرطیه که آلت سیزن بشه اتریوم هم قیمتش بره بالا، چون XRP در حالت عادی نمیتونه مارکت کپش از اتریوم بزرگتر بشه به خاطر دلایل زیادی که هست. پس برای اینکه بتونید تشخیص بدید یه ارز چقدر میتونه، چقدر پتانسیل رشد داره، باید ارزهای مختلف رو بیایید با هم دیگه مقایسه کنید مارکت کپشون. الان اینجا مثلا ما XRP و اتریوم رو مقایسه کردیم که خب XRP برای اینکه بخواد از اتریوم رد بشه که طبیعتا نمیگیم غیر ممکنه، اما خیلی احتمالش کمه که ارزی فعلا بخواد مارکت کپش بزرگتر از مارکت کپ اتریوم بشه. تا داریم میگیم فعلا، شاید در آینده اتفاق بیفته، کسی نمیدونه، هیچ 100% تو بازار نیست. ما اینجا با قطعیت صحبت نمی‌کنیم، ما داریم میگیم احتمالش خیلی کمه. در نتیجه آقا ما احتمال دست بالا رو در نظر میگیریم و میگیم که هر چقدر XRP بخواد رشد بکنه با همین روشی که بهتون گفتم مارکت کپش رو در نظر بگیرید بزرگتر از مارکت کپ اتریوم نشه. آقا اصلا اومدیم هم شد، بسه، طمع نکن، ریسک نکن. من خودم XRP رو تو آلت سیزن، حالا بستگی داره به اینکه ببینم اتریوم چقدر رشد میکنه، تا کجا بالا میره، با توجه به مارکت کپش که کوچیک‌تر از اتریوم باشه میفروشم. یعنی باید ببینیم اتریوم تا چه حد میتونه رشد کنه که طبیعتاً اتریوم هم برای اینکه سقفش رو بخوایم پیدا کنیم باید ببینیم بیت کوین تا چه اندازه میتونه رشد بکنه. آره، بعد از اینکه مشخص شد که به چه اندازه اتریوم و بیت کوین میتونن رشد بکنن و سقف اونها رو شناسایی کردیم، تا حدودی نمیشه دقیق، هیچ کس نمیتونه بگه که قراره یه ارز تا کجا بره. برای همین ما تو بازار پله پله خارج میشیم، پله پله هم وارد میشیم و تارگت میذاریم برای خودمون. حالا یه ارز میخواد بره 100 برابرم بشه، باشه آقا، تجربه ثابت کرده یه بخشی از سود بازار مال توئه. اگر دنبال اینی که کل سود بازار رو بگیری، مطمئن باش هیچ موقع تو این بازار به جایی نمیرسی.
آدمای ترسو به هیچ جا نمیرسن. صادقانه و مخلصانه بهت میگم این حرف من نیست، حرف تمام تریدرهای بزرگ دنیاست. ما اینجا کارمون این نیست که پیشگویی کنیم، توصیه بدیم، رویا فروشی بکنیم، اینطور میشه، اون آقا اینا رو بریز دور. حقیقت رو دریاب، تجربه ثابت کرده. حرف بزرگان بازار رو بپذیر. هیچ کس نمیتونه به شما بگه دقیقاً قیمت این ارز تا کجا میتونه رشد کنه، دقیقاً تو این نقطه بخر، دقیقاً تو این نقطه بفروش. آره یه وقتایی شده ما مثلا یه تارگتی دادیم دقیقاً خورده، اما همیشه این اتفاق نمیفته که تو بازار و سعی کنی واقع گرا باشی، منطق سرت بشه. اونجا قرار نیست چیزی پیشگویی کنیم، قراره بررسی کنیم ببینیم محتمل ترین حالت یا چه احتمالی پررنگ‌تره، احتمال با دست بالا رو در نظر بگیریم. اینکه ما بگیم مثلا فلان نقطه برای خرید عالیه، حدودی داریم میگیم، نقطه زنی نیست. حدوداً تو این منطقه مناسبه برای فروش، حدوداً تو این منطقه مناسبه برای خرید. تو بازار باید دنبال بالاترین حد احتمال باشیم، همین. و حالا تو ویدیوهای بعدی در مورد شناسایی سقف بازار هم صحبت خواهیم کرد به وقتش. تو اون نقطه تا اون لحظه تمام ارزایی که دارید و مارکت کپاشو باید با هم مقایسه بکنید و جایگاهی که داره که بتونید تشخیص بدید تا چه حد میتونه بیاد بالا. ما الان بهترین حالتشو گفتیم. در نتیجه خیلی مهمه که اینو مد نظر قرار بدید که XRP طبیعتاً قیمتش نمیتونه $200 بشه. باز تاکید میکنم از احتمال داریم صحبت بکنیم. چرا؟ گفتم اگر بخواد $200 بشه مارکت کپش 6 برابر این مارکت کپ میشه. 6 برابر مارکت کپ بیت کوین میشه. تقریباً 11 تریلیون دلار میشه. یا اینجا مثلا سولانا، بخوام سولانا رو بررسی بکنیم، خب سولانا تورمش خیلی خیلی کمتره نسبت به خیلی از ارزهای دیگه. الان 475 میلیون سولانا داریم، حدوداً قراره 500 خورده میلیون سولانا وارد بازار بشه. خب تا اونجا خیلی نمونده، در نتیجه خیلی تورمی نداره. و با توجه به اینکه رقیب سرسخت اتریومه و سرعت و مقیاس پذیری بسیار بالایی داره و از این جهت از اتریوم هم حتی بهتر عمل کرده و پروژه های خیلی زیادی بر بستر سولانا ران شده، با توجه به آپدیت ها و کامیونیتی پرقدرتی که سولانا داره، خب احتمال رشدش خیلی بیشتره. اما باز باید در نظر بگیرید که هر چقدر سولانا وارد بازار میشه، از این قسمت تو ستون circulating supply در نظر داشته باشید که قیمتی که هدفتونه، مثلا میگیم سولانا قراره مثلا به $500 برسه، خب ضرب در تعداد سولانا هایی که به بازار عرضه شده بکن اون قیمت رو، یعنی 500 ضرب در مثلا 470 میلیون. میبینیم که خب این مارکت کپ از مارکت کپ اتریوم کوچیک‌تره، پس منطقیه که سولانا بتونه راحت به $500 برسه، چون پشت سر گذاشتن اتریوم حداقل تو این سایکل احتمالش خیلی خیلی کمه. چرا؟ میتونه نزدیک به مارکت کپ اتریوم بشه، اما همین الان نگاه کن مثلا XRP تقریبا باید 3 برابر بشه که بتونه به مارکت کپ فعلی اتریوم برسه. اینم در نظر داشته باش که XRP بخواد بره بالا اینجوری نیست که اتریوم بشینه سر جاش، که اگه قرار باشه آلت سیزن بشه اول از همه اتریوم بیشترین رشد خواهد داشت، در نتیجه مارکت کپ خود اتریوم هم بزرگ میشه، در نتیجه باید تلاش بیشتری بکنه که بتونه خودشو به مارکت کپ اتریوم برسونه. خب فکر کنم تا اینجا بس باشه دیگه، فهمیده باشین دیگه. آره فهمیده باشین چی گفتم. فهمیدی یا نه؟ خب اما اگه فکر کردی یادم رفته سخت در اشتباهی گفتم که آخر ویدیو یه رازی رو بهت میگم و الان وقتشه. در مورد این ویدیو اون راز اینه که اسم تموم ارزایی که توی این ویدیو بردم از اول تا آخر ارزای برتر مارکت بودن که آینده خیلی خوبی دارن. فکر میکنی میدونی؟ اوکی، تو قسمت کامنت برام بزن چند تا ارز بود. اگه بازم از این دست ویدیوهای کوزه‌گری میخوای تو کامنت برام بنویس. اگر میخوای که در مورد لیست بهترین ارزهای انفجاری با همین تکنیک برات ویدیو بسازم بنویس. اگه که بس دیگه دیدی جدیدن مود شده، اگه فلان چیزا میخوای تو قسمت فلان برام بنویس. چه کاری آقا بگو، آقا برام کامنت بذارین، آقا برام کامنت بذارین. نه حالا از شوخی گذشته، اولویت ساخت ویدیوی بعدیمون بستگی به نظر شما داره. و خب حالا که دمت گرم تا اینجا دیدی، لایک و ساب و کامنت و اینام یادت نره دیگه، این پایین هست بکوب روش. این ویدیو هم بفرست برای اونی که به بازار اهمیت میده، شیر کن، ضرر نداره. ولی نه خدا وکیلی اگه دیدی یه ویدیویی مثلا ارزش داره، لایک و ساب و کامنت رو براش بزن، به خاطر اینکه واقعا بعضی زحمت میکشن. مثلا همین ویدیو الان 2 روز زمان برده تا ضبط بشه و خب این کار باعث میشه که طرف انگیزه پیدا کنه بیشتر ویدیو بسازه. به نفع خودتون هم میتونه باشه اگه ویدیوهاش خوب باشه. نمیدونم حالا خوب بوده یا نه دیگه، اون با خودتون قضاوتش. قشنگید، بعد عالی بود خیلی. شما یه ته استعدادی هم داشتی من نمیدونستم. خب دیگه به پایان اومد این دفتر حکایت. آقا راستی واسه چی به پایان اومد. آقا این 2 تا ویدیویی هم که رو صفحه اومده پیشنهاد میکنم ببین، خبرهای مهم بازار که فکر کنم به درد میخوره همیشه. تحلیل همکار خوبمونم ببین که کارش درسته. دمت گرم. حکایت همچنان باقی است.